شب و روزتون به خیر باشه. با یه اسپیکر معمولی در خدمتتون هستم که فقط AUX داره و میخوایم قابلیت اضافه تری به این اسپیکر اضافه کنیم که بشه کاربردهای بیشتری از این اسپیکر داشت. برای اینکه بخوایم قابلیت های بیشتری رو به این دستگاه اضافه کنیم نیاز داریم که یکی از این ماژول ها رو به این دستگاه وصل کنیم و روی این دستگاه نصب کنیم که بتونیم ازش استفاده کنیم. این ماژولی که من انتخاب کردم ماژولیه که تمام قابلیت ها رو داره، یعنی کابل AUX بهش میخوره، رم بهش میخوره، فلش میخوره، رادیو داره و بلوتوث داره، یعنی یه چیزی تقریبا همه چی تمومه. با یه کنترل هم کنترل میشه که توضیح میدم بهتون. این ماژول یه ماژول 12 ولته، ولی توی ادامه ویدیو بهتون توضیح میدم که چجوری میتونید این ماژول رو حتی با 5 ولت هم راه بندازید و ازش استفاده کنید. برای اینکه بخوایم از این دستگاه استفاده کنیم نیاز به یه تغذیه 12 ولت هم داریم. یه تغذیه 12 ولت که 2 آمپر، البته شما میتونید کمتر هم استفاده کنید. من تغذیه 12 ولت 2 آمپری که داشتم از این تغذیه میخوام استفاده کنم برای این اسپیکر. ببین برای نصب این ماژول یه نکته هم بهتون بگم، تو این آموزشی که الان دارم بهتون میدم آموزشی که شما درآمد هم میتونید از این نصب کسب کنید، یعنی هر کسی هر اسپیکری بیاره براتون میتونید این قابلیت رو روش سوار کنید. توی یکی از ویدیوها نصب بلوتوث رو روی ضبط پاناسونیک هم آموزش دادم که میتونید اون ویدیو رو هم ببینید که فقط بلوتوثی کنید بدون اینکه چیزی روی دستگاه نصب کنید. توی دستگاه یه دستگاهی رو بلوتوثی کنید و قابلیت بلوتوث رو به اون دستگاه اضافه کنید. با من همراه باشید که توی این آموزش این ویدیوی آموزشی کامل رو براتون بزنم تا بتونید ازش استفاده کنید. اول از همه ما باید این دستگاه رو باز کنیم. خب بچه به پشت دستگاه دسترسی پیدا میکنیم، میبینید که این برد دستگاهه و یه نکته بهتون بگم توی این آموزش سعی میکنم جوری آموزش بدم که شما نه این دستگاه هر دستگاه دیگه ای هم که وجود داره بتونید اون دستگاه رو هم بلوتوثی کنید و فقط مختص به این دستگاه نباشه. خب ما اصلا با این برد فعلا کاری نداریم. ما اول باید یه جایی پیدا کنیم برای نصب این برد که این برد رو بتونیم اول روی دستگاه نصب کنیم. خب میتونم این بغل دستگاه نصب کنم، میتونم جلو نصب کنم، ولی بهترین جایی که به نظر خودم هست و کمترین آسیب رو به دستگاه میرسونه اینجاست و دسترسی سریعتری رو هم به همه این قسمت هاش دارم. خب توی دستگاه هم میبینید که چیز خاصی نداره، یعنی دستگاه خیلی تقریبا ساده است. خروجی های صداش اینجاست و یه قسمتی همین دستگاه داره که وصل میشه به این قطعه و صدا رو بیرون از این دستگاه کم و زیاد میکنه. اول میام جای این ماژول رو پیدا میکنم، مشخص میکنم که کجا باید این ماژول نصب بشه و برش میکنم. اینجا چون تختش دولایه است، توی این قسمت چون تختش دولایه است من این بغلا رو انتخاب نمیکنم. اینجا تختش فکر میکنم تقریبا تکلایه است و با تخت تکلایه راحت تر میشه برش زد و این ماژول رو نصب کرد. ابعاد ماژول رو اگه بخوایم در نظر بگیریم، برای درآوردن ابعاد این قسمت من باید این اندازه اینو بگیرم. اندازه این تقریبا 8.5 سانتی متر ابعاد توی کار، یعنی این قسمت ها داخل این که مشخصه. ببینید این قسمت 8.5 در تقریبا 2 سانتی متره، تقریبا 2 سانتی متر در 8.5 سانتی متر. خب من اینجا این اندازه رو میگیرم و برش میزنم. برای اینکه برش بزنید نیازی نیست که تجهیزات خاصی مثل اره عمودپر یا خیلی چیزای دیگه داشته باشید. من با کمترین تجهیزات این قسمت رو در میارم. برای این کار من میام از این مته و از این مته نجاری استفاده میکنم که برای سوراخکاری استفاده میشه. خب از این دوتا میتونم به راحتی این قسمت رو سوراخ کنم و ابعادی که میخوام رو به دست بیارم. خب ما این قسمت رو سوراخ کردیم و به راحتی ماژول توی این قسمت قرار میگیره. خب وقتی ماژول که بتونیم به راحتی اینجا نصب کنیم
باید اول از همه این تغذیه 12 ولتی رو توی این دستگاه جاسازی کنیم. برای این کار اول باید بهتون بگم که L و N که داره برق ورودی ماست، یعنی 220 ولت ما باید توی این قسمت قرار بگیره. پس ما فازونول رو به اینجا وصل میکنیم، یه دونه که میشه زمین که اصلا با این کاری نداریم، یه دونه میشه مثبت و منفی ما، وی منفی یعنی همون پایه منفی ما و وی مثبت یا همون VCC ما که میشه 12 ولتی مثبت ما. روی این ماژول هم توی این قسمت این سوکت قرمز رنگی که داره زیرش رو اگه نگاه کنید یه جا نوشته VCC یه جا نوشته گراند. VCC که همون مثبت 12 ولت ماه که روی این تغذیه با وی مثبت نمایش داده شده و گراند ما هم همون وی منفیه که باید به این دو تا قسمت وصل بشه که همراه ماژول یه سوکتی هست که این سوکت رو وقتی وصل کنم تو سر جاش میشه این که رنگیه میشه باید 12 ولت مثبت وصل بشه و اینی که سفید خالیه میشه گراند. گفتم این ماژول 5 ولت هم راه میفته، یعنی شما میتونید بدونین که این تغذیه 12 ولت رو داشته باشید از یه تغذیه 5 ولتی مثلا مثل این تغذیه هم راه اندازی کنید. خب این تغذیه 5 ولت که یه مثبت و منفی داره توی این قسمت که به راحتی میتونید اینجا وصل کنید، اما به این سوکت نمیتونید وصل کنید. چرا؟ چون این مربوط میشه به 12 ولت. زیر این دستگاه یه رگولاتور 7805 که باید به این وصل کنید. این سیم کشی این دستگاه به این صورته که این 12 ولت وارد رگولاتور 7805 میشه و تبدیل به 5 ولت میشه و تغذیه این بورد و تغذیه IC آمپلیفایرش رو بر عهده داره. خب کاری نداره، برای اینکه بخوایم وصلش کنیم کافیه که شما پایه وسط این رگولاتور میشه گراند که همون منفی ما میشه وصل میکنید. پایه خروجی این رگولاتور وقتی رگولاتور رو روبروی خودتون قرار بدید یا حتی میتونید با مولتی متر هم تست کنید، این پایه 12 ولت وصل میشه به این پایه سمت چپ وصل میشه و پایه سمت چپ پس میشه ورودی. پس خروجی رگولاتور باید 5 ولت باشه. پس شما میتونید 5 ولتی خودتون رو به خروجی رگولاتور وصل بکنید و یه ولتاژ 5 ولت بهش بدید و از این ماژول استفاده کنید. نیازی نیست که اصلا این سیم کشی رو وصل کنید. پس یه دونه وسط و یه دونه سمت راست میشه 5 ولت ما که این ماژول رو روشن میکنه. پس نیازی نیست که شما از 12 ولت استفاده کنید، میتونید با 5 ولت اینو راه اندازی کنید، ولی من میخوام با 12 ولت این راه اندازی کنم که با هم بقیه کارش رو انجام بدیم. اول از همه من باید یه جایی برای این تغذیه 12 ولت هم پیدا کنم. بهترین جایی که میشه اینو وصل کرد به نظر من اینجاست. اینجا هم نزدیک تغذیه است، همیشه به راحتی این تغذیه رو اینجا وصل کرد. خب برای نصب تغذیه ما با این ماژول بهتون گفتم که این سوکت تغذیه است. این سوکت تغذیه است. پس میام از دو رنگی که وجود داره، یه دونه قرمز یه دونه سفید که گفتم بهتون که این قرمز چی بود؟ 12 ولت بود. پس 12 ولت رو توی وی مثبت وصل میکنم. وی منفی هم میشه همون گراند ما یا همون منفی ما که به پایه منفی خازن روی اون ماژول وصل میشه. این دوتا رو هم وصل کردم. پس تغذیه ماژول ما که میشه خروجی تغذیه ما که وصل میشه به تغذیه ماژول از این سوکته بود. پس این سوکت میشه مثبت 12، این سوکت میشه منفی ما که روی این تغذیه با وی منفی و وی مثبت مشخص شده. این از این. حالا ما یه برق 220 ولت ورودی هم برای این تغذیه نیاز داریم. خب تغذیه رو از کجا بگیریم؟ برای گرفتن تغذیه برق ورودی که از این سیم ورودی برای این بورد به کار میره، این قسمت دو تا سیمه که به راحتی میتونید از همین جایی ازش بگیرید. فازونول رو وصل میکنم به برق ورودی. یه دونه برق مستقیمیه که میاد روی خود دستگاه.
اگه من بخوام به این دوتا وصل کنم، چون مستقیم داره میاد به اینجا وصل میشه، ماژول من دائما روشن میمونه، خوب نیست. پس من میخوام زمانی که میام اینو روشن میکنم، دستگاه رو روشن میکنم، ماژول منم همزمان با این روشن بشه. خب برای این کار یه دونه کلید این جلو هست برای قطع و وصل کردنشه. خب میام رفت و برگشت کلید رو دنبال میکنم، میبینم به این دو تا سیم وصل شد. یه سیم قهوه‌ایه و یه سیم مشکی. این سیم مشکی همون برق ورودی است که میره توی کلید، از روی کلید برمیگرده و میاد روی ترانس و از توی ترانس میاد دوباره مجدد توی برد که تغذیه برد رو توی این قسمت انجام میده با این سه تا سیم. این سیم یکی از سیم های فاز ما، یه دونه سیم هم سیم نول ما. خب سیم فاز و نول ما یه دونه رفته سر کلید. من میگم اصلا با اینی که رفته سر کلید کاری نداشته باشیم، ما با اونی که از کلید برمیگرده کار داریم. پس این رفته سر ترانس، این سیم مشکی رفته سر کلید، برگشتی کلید شده سیم قهوه‌ای. پس ما یکی از پایه‌های دیگر رو باید به این قهوه‌ای وصل کنیم که اومده اینجا و از داخل یه فیوز متصل شده رفته سر ترانسی که اینجا داره و تغذیه با این سه تا سیم زرد و مشکی تغذیه این برده بر عهده داره. پس من یه دونه از این سیم ها رو وصل میکنم به فازهای فاز و نولی که نیاز دارم و وصل میکنم به این سیم مشکی آبیه که مستقیم میره سر ترانس. یه دونه بعدی که بهتون گفتم که از این مشکی برمیگرده از کلید به این قهوه‌ایه، میخوام وصل کنم به این قهوه‌ای. این قهوه‌ای از اینجا میگیره. خب پس با این نصب توی این قسمت باند ما وقتی روشن بشه کلا ماژول ما هم روشن میشه و دائم برق نداره. خب اگه بخوام اینجا وصل کنم باید لنت بزنم که نمیخوام اصلا از لنت استفاده کنم. پس اومدم رفت و برگشتی رو پیدا کردم و وصل کردم. برق تغذیه ما از ورودی گرفته شده و باید به این ماژول تغذیه وصل کنم. من تقریبا در نظر میگیرم اگر این قسمت قرار بگیره، خب فاصلش با قسمتی که میخوام ماژول رو وصل کنم اینقدر، نام اینقدر رو میبرم. فاز و نول برق ورودی فرقی هم نمیکنه به کدوم پایه وصل کنید، ولی فقط به L و N وصل کنید که یه وقتی اگه اشتباه وصل کنید احتمال پریدن فیوز هست. تغذیه نصب شد، تغذیه رو فقط با سر جای خودش قرار بدم. خب چسب حرارتی رو آماده میکنم، یه دونه پیجم به این برد میزنم که سر جای خودش فیکس بشه. چسب حرارتیش هم زدیم، منتظر میشیم که فیکس بشه، چسب حرارتی خوش بشه و میریم بقیه قسمت ها. الان قسمتی که میمونه ما تغذیهش رو وصل کردیم. این سوکت تغذیه 12 ولتش هم آماده است. وقتی زمانی که ماژول رو بخوام جا بزنم اینو وصل میکنم، میمونه صدای دستگاه. من صدای دستگاه رو از کجا بگیرم؟ رو بعضی از دستگاه ها کابل AUXش مشخصه، یعنی یه جایی نوشته AUX و میتونی به راحتی وصلش کنی، اما روی این دستگاه کابل AUXش مشخص نیست. اینجا یه خروجی صدا داره که با این کابلی که وصل میشه میرسه به این دستگاه و از این قسمت صداش کم و زیاد میشه و خروجی AUXش اینجاست. پس
ورودی آیوکسش اینجاست. پس من باید صدا رو از اینجا وارد دستگاه کنم. الان من ماژول و تغذیهش رو اینجا قرار دادم. ببینید این صدا از اینجا وارد میشه، خب ولی توسط این کاب میاد. اگر اینجا رو دنبال کنید از این سوکت میاد وصل میشه اینجا، تنظیم صدای بیس رو انجام میده و مستقیم میاد سر این سوکت. پس کابل AUX وصل میشه به اینجا. روی این سوکت 4 فیش من زوم میکنم ببینید، روی سوکت نوشته L گراند و R و LED که مربوط به LED میشه، گراند روی این سیم و روی این ماژول که بهتون نشون بدم. دقیقا این قسمتی که این سوکت قرار میگیره اینجا هم نوشته R, L و گراند. شما باید این سه تا سوکت رو وصل کنید. اینجا هم یه سوکت آنتن هستش که مربوط میشه به این سیم قرمزه و آنتن. پس وسطی سیم سفید شده گراند، L و R رو وصل میکنیم روی این بورد توی این قسمت که ورودی صدا مربوط به این سوکت میشه. پس سوکت صدا رو پیدا کردیم، L و R رو پیدا کردیم و باید این بورد رو وصل کنیم. من یه اندازه بگیرم ببینم فاصلش مناسب هست. اگر اینجا بورد قرار بگیره و این ماژول بسته بشه من فکر میکنم نمیرسه. خاطر همین من یه سیم کشی کوچولویی انجام میدم روی این 3 تا تیکه سیم بهش اضافه میکنم. خب اینم 3 تا سیم R, L و گراند. فقط باید دقت داشته باشیم که سوکت ها رو اشتباه وصل نکنیم. L شده این سیم اولی شده L، میام وصلش میکنم به L. اینجا اولی L، میام اولی سوکتی که اینجا هست L وصل میکنم بهش. طبق نوشته خودش دوم میشه گراند که توی این بودم وسطی گراند. اینم سیم وسط. اونم متقابلا میشه R. خب پس سوکتاشو زدیم و خیلی راحت توی این قسمت اینا وصل شد. دیگه کاری با هیچی نداریم. ما تغذیهشو وصل کردیم، فقط مونده ماژولشو وصل کنیم. ما تغذیهشو وصل کردیم، تغذیه با کلید بورد روشن میشه. اینم صدای ورودی ما بود که وصل کردیم و صدا رو باید از این ماژول انتقال بدیم به بورد آمپلیفایرش که بتونه روی دستگاه اجرا کنه. فقط حواستون باشه که فاز و نول رو که وصل میکنید اتصالی وجود نداشته باشه. حتما وارنیش بزنید و جلوی اتصالی ها رو بگیرید. تغذیه رو هم مثبت و منفیش حتما درست وصل کنید که باعث سوختن بردتون نشه. خب میریم برای نصب ماژول. خب این بورد کارش تموم شده و من فقط باید اینو جاسازی کنم. این سر وقت بخش اصلی و نصب ماژول. ببینید ما ماژولمون دو تا سوکت، دو تا سیم بود که ازش انداخته بودیم بیرون. من این دو تا سیمش رو خارج میکنم. این سوکت بود که سوکت تغذیه دستگاه بود. یه سوکت دیگه هم بود که مربوط به صدای دستگاه بود که این ماژول تغذیه ماژول وصل میکنم. این هم صدا. سیم هم سیم آنتنه. خب
این ماژول سر جاش قرار گرفته. خب 2 تا پیجم میارم که اینو وصل میکنم اینجا سر جای خودش. خب این ماژول رو سر جاش گذاشتیم، روشنش کنیم ببینیم مثلا این دستگاهی که الان فوز خودمون ساختیم روشن میشه یا نه. بله به همین راحتی. خب دستگاه روشن شده، کار میکنه، صداش هم که شنیدید، کنترلش هم خاموش روشن میکنه دستگاه رو. بعد میتونیم مود دستگاه رو عوض کنیم، صدای رادیوشه. و به همین راحتی این دستگاه وصل شده. حالا رم یا فلش یا هر چیز دیگه که میخواید میتونید روی این دستگاه نصب کنید. به راحتی میتونید از این روش برای کسب درآمدتون استفاده کنید. روش خیلی خوب و عالیه واسه حالا کار کردن که میتونید به راحتی ماژول های بلوتوث رو روی هر دستگاه دیگه که اگه از این روش استفاده کنید نصب کنید. کار خیلی شیک و خوبی در میاد. حالا شما میتونید هر جایی که دوست دارید نصب کنید. حالا من که اینجا نصب کردم، من فقط صرفا جهت آموزش بوده که اینجا نصب کردم که بتونید شما هم وقت و زمان بیشتری وقتی بذارید میتونید هر جایی که دلتون میخواد با هر سبک دیگه. یه سری یه باکسی ایجاد میکنن روی دستگاه نصبش میکنن، فقط 2 تا سوراخ میکنن و توی دستگاه جاسازش میکنن. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و بتونید از این آموزش ها استفاده کنید. لایک و کامنت فراموشتون نشه. اگه آموزش دیگه ای خواستید حتما بگید که براتون آماده میکنم.